شما ببینید ترجمه حافظ در آلمانی شاید اون موسیقی درش نیست، اون زیبایی زبان نیست، اما حافظ یک جهانی را برای گوی تمثیل میکنه که این جهان رو به حیرت میاره. ما دیشب صحبت کردیم، شوخی کردیم با دوستا، رفتیم در رستوران غذا بخوریم، میگو آوردن و دوستا خوش نداشتن. استاد علی بود من همیشه نان گرم تنوری خوردم اینجا برای بعد از 50 سال اولین بارش پستا گفتم مزه هم نداره. باز من شوخی کردم گفتم این میگو هست، در باره میگو حافظ یک شعر داره. کدوم شعر؟ گفتم میگه حدیث از مطرب و میگو ولی مرادی در کمتر کس نکشد حکمت این در مورد شعر. ولی بعد از شوخی که کردم فهمیدم که حافظ، یعنی هم شوخی کردم بعد رفتم تو جهان این بیت حافظ که حقیقتش اینه که این تمام تفکراتی که یعنی شما تمام شعرهای خیام رو مطالعه همینه. میگه ببین شما در حد نیستین که راز دهر را دریابید، شما در حد نیستین که راز هستی رو دریابید، شما در حد نیستین که خداوند ذاتش رو بفهمید. هزاران مسئله هست که عقل شما به اون حد نیست که شما اینو بفهمید. حدیث از مطرب و میگو، بهترین کار باید این که قتل و کشتار و غارتگری نکن، مطرب و می انتخاب کن. حالا مطرب و می بازارش همین چیزایی تو اپسالا هست، مطرب و می عرفانی و مطرب و می تفکری علمی و هزار مسئله دیگه هم هست. اینه که یعنی ما وقتی میگیم شاعران بزرگ هستن که دنیا را برای ما از نظر زبان ارجمند هستن، از نظر موسیقی ارجمند هستن، از نظر فرهنگ ارجمند هستن، خب از هزار جهت دیگر ارجمند هست، ولی برای جهان اینا از تفکرات رو مطرح کردن هنوز وصل نشد. خب هر وقت وصل شد من که بشریت تکان داده. تصوف و عرفان یک بخش از قضیه است. ما اولین کسی که از شعر فارسی ترجمه شده به جهان خیام است که اولین بار ترجمه شده و دنیای بیرون از زبان فارسی را، مخصوصا دنیای غرب را جذب زبان فارسی که این زبان با این شعر، اون خیام هم که مثلا 110 تا رباعی داره، این آدم با این قوت شعر گفته، این شعر که فلسفه درش هست، ریاضی درش هست، تفکر درش هست و در عین حال این با روحیه ما بسیار نزدیک است. این قافله عمر عجب می‌گذرد، دریا دمی که با طرف می‌گذرد، ساقی غم فردای حریفان چه خوری، پیش آر پیاله که شب می‌گذرد. این تأملات فلسفی خیام که ما اون قدر که باور داریم ما عظیم نیستیم، ما بسیار محدود هستیم، ما بسیار کوچک هستیم و هستی بسیار وسیع است و بهتر است که ما غرق لذت‌های هستی شویم تا اینکه غرق بدی‌های هستیم. الان دکتر واسط خوش می‌کنیم. جناب دکتر احمدی عزیز خوش آمدید. منتظر صحبت‌های شما هستیم چون خط وصل شدن اینترنت زیاد هست. ما مستقیم پای صحبت‌های شما میشینیم و دوستان هم ارادت دارن و سلام دارن. متاسفم که شما حضور ندارید در اینجا، ولی همین حضوری اسکایپی شما هم برای ما آسمانی است و ارزشمند است. صحبت‌های شما رو میشنویم. Dr. Amin Ahmadi is head of Ibn Sina University in Kabul, holding a PhD in philosophy. He is a member of the Independent Commission to monitor the Afghan Constitution, editor of the Nagah al-Masir magazine, and author of several works of philosophy and law. Please welcome Dr. Ahmadi, who will speak remotely on the effects of the lack of translation on modern thought in Afghanistan. ما صدای شما رو بشنویم جناب دکتر. صدا کنم بخیر؟ صدا میاد. بسیار. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض می‌کنم خدمت همه حضار محترم عزیزان حاضر در این سمینار معظمت. همون قبلا هم اعلام کردم موضوع صحبت این جانب نقش عدم حضور ترجمه در افغانستان و تأثیر آن در وضعیت تفکر و اندیشه در این کشور است. برای اینکه موضوع صحبت خودم را روشن کرده باشم، از یک مسئله تاریخی شروع کنم. خب مسئله تاریخی است که
ما در قرن دوم و سوم هجری قمری، ما که میگم منظورم عالم اسلامی است، در قرن دوم و سوم هجری با یک رنسانس مواجه که حاصل از رنسانس نوع انسانگرایی بود و این رنسانس هم محصول نهضت ترجمه بود که در آن زمان صورت گرفت و این ترجمه هم عمدتاً از منابع یونانی و سوریانی و عربی صورت گرفت و محصول این نهضت ترجمه و وجود آمدن نوع تحول فرهنگی و فکری این بود که از غرب تا سمرقند و بخارا و هرات، آرد، سیستان و بغداد و دربت می‌گرفت و همه این بخش‌ها نقش مهمی در این تحول فرهنگی ایفا کردند که یک از محصول تحول فرهنگی و فکری ابن سینا و بیونی است. رنسانس دوم در غرب که به علم جدید و در یک کلام مدرنیسم و تمدن جدید از پیامدهای آن محسوب می‌شود. اما نقطه وصل عالمی اسلامی با این رنسانس محصول آن عمدتاً دو چیز دارد. یکی تحصیل نخبگان آنها در دانشگاه‌های غربی و ترجمه آثار غربی در شفاهات مختلف از جمله در عرصه فلسفه و ادبیات. باقی میتوان ادعا کرد سبک هر کشور و هر حوزه فرهنگی در عالم اسلام در تمدن اسلام میتوان تعهد دید بر مبنای ترجمه آثار علمی، فلسفی، هنری و ادبی است. در این ارتباط میتوان کهان اسلام را به 4 حوزه فرهنگی تقسیم کرد: حوزه فرهنگی ادبی، حوزه فرهنگی زبان، حوزه فرهنگی ترک‌زبان و حوزه فرهنگی فارس‌زبانان و موضوع این مقاله هم حوزه فرهنگی فارس‌زبان در افغانستان است. در یک کلام میشه ادعا کرد که سهم افغانستان در ترجمه به فارسی‌گری خصوصا در حوزه فلسفه و ادبیات از اعتقاد اندیشان دوست و زحمت بود. در واقع میشه در این زمینه که سهم افغانستان در ایجاد ترجمه جدید چندان قابل توجه نیست و بیشتری از فرهنگی‌های افغانستان کشور افغانستان مصرف کننده ترجمه در ترجمه‌های ایرانی است. بنابراین میتوان که نویسندگان افغانستان آنهایی در خارج یا داخل بسته می‌شوند و به زبان خارجی تشکیل ندارند عمدتاً جای ترجمه و تحقیق آثار ادبی و تألیف آثار گفتند و دسته خارج‌نشین که بر زبان کشور محل اقامت خود یافتند آنها بعضاً به تولید آثار مهم ادبی یا فلسفی در نتیجه میتوان سهم افغانستان از ترجمه آثار جدید بسیار اندک. حال باید دید که این سهم اندک چه تأثیری بر وضعیت فکر و اندیشه در این کشور داشته است. در مجموع میشه اینطور تحلیل کرد که به لحاظ فکری ساخته‌های چون تفکر اعتقادی، عقل‌گرایی و قدرت تخیل و صورت خیال انسان‌گرایی با عنوان اصلی مدرنیسم در کشور ما در کشور ما در چی هست؟ در ضعیف است. یعنی عناصر فرهنگی در کشور ما که باید و شاید از نظر خوب در قدرات ادب و مفهوم تربیت و انکشاف استعدادهای انسانی که نمود بارز آن در قدرت تخیل است در رمان و سینما و شعر خود نشان می‌دهد. در جز شعر از واقع این معنا و مفهوم تخیل خلاق و صورتگر عامل تفکر اعتقادی، عقل‌گرایی و انسان‌گرایی و تصویرگر عمیق عمق احساسات و فکرت‌ها و رنج‌ها وجودی آن باشد و خوبی در فرهنگ ما شکل نگرفته. رمان‌های مهم ندارد. حالا سوال این است: آیا می‌توان این وضعیت را ناشی از وجود اندک و ناچیز افغانستان در نهضت ترجمه کنه؟ اگر و چگونه نمی‌توان این ادعا مستقل کرد که عدم پرداختن در ترجمه باعث شده است که فرهنگ و ادب در افغانستان آنگونه که باید جایگاه خود را به دست نیاورده باشد؟ به نظر می‌آید فرضیه‌ای که من مطرح کردم این است که به نظر عدم پرداختن به ترجمه و معناش غیبت از محفل ترجمه بود. این ادعا را می‌توان شرط غیب در کرد. دو دلیل بر این ادعا من قسم می‌کنم. ادعای اول این است: خواندن متون عربی به زبان اصلی وسیله آشنایی شخص منابع تفکری و تسلط بیشتر بر این تفکر است.
مترجمان مهم و تأثیرگذار معمولاً کسانی هستند که آنها منابع تفکر جدید در غرب مسلط هستند. به تفکری تفکر دارند و لذا می‌توانند به زبان خود منتقل کنند. بنابراین اگر کسی امر ترجمه به پرداخته باعث می‌شود با عمق این تفکر راه یابد، یعنی ترجمه باعث راهیابی و عمق تفکری دیگر می‌شود. دومی که تنها مستلزم وجود تفکر جدید نیست، بلکه بازنگری در تفکر و زبان خود است. بنابراین اگر امر ترجمه پرداختیم این معنی تفکر مدرن به زبان خود دوباره بازتولید مدرن به زبان خود و معنای ایجاد عناصر جدید از فرهنگ و زبان در تفکر و ذهنیت به زبان خودی می‌باشد. لذا به هر در ترجمه و غیر صورت به همون میزان باعث می‌شود تفکر جدید و تازه در ذهن یک قوم و یک ملت به وجود بیاید. برای اینکه این مطلب واضح ساخته باشیم و چند نمونه از زبان تعجبی تفکران ایرانی که از این آشنایی و آثار و مدرن قرار دارند و ترجمه نیز هستند با نمونه‌های افغانی مختصمی و این نمونه‌ها نشان خواهد ساحت تفکر در جامعه ایرانی نسبت به جانب افغانی از زبان سخت‌تر و عناصری غنی‌تر برخوردار است و تفکر مدرن شبیه‌تر و کمتر سطحی سختی. دو نمونه را کنم. نمونه اول قطعی است از جناب صفا ملکیان این هست هم ایشان بحث کرد این که آیا دین که میشه ایدئولوژی ساخت یا نه. پاسخ ایشان سوال این است که از پسند ایدئولوژی است، نه اینکه ما آن را ایدئولوژی کنیم. استدلال ایشان بر این خودکار این است ویژگی‌های مهم که به هفت می‌دهیم همه این ویژگی‌ها در دین وجود دارد. بنابراین دین چیزی نیست که او را ایدئولوژی بسازیم. نمونه دوم از جناب عبدالحسین زکینگوب هست در کتاب تاریخ در بازو. نحوه آگاهی و شناخت ایشان را از تاریخ نشان می‌دهد. ایشان در این کتاب توضیح می‌دهد که شناخت تاریخی در صورت شناخت حقایق بیاییم که در روابط مشروطی میان رویدادها در فهم رویدادهای تاریخی به کار می‌گیریم. یعنی تاریخ با یک تجربی ذهنی و شریف، اما در عین حال معتقد نوع نسبت شخصی هم هست. یعنی اینکه گزاره‌هایی در مورد یک رویداد تاریخی توسط واردش بیان می‌شود نمی‌توان آن را نقل کنیم، به خاطر اینکه مورد در عین توجه کند و فهم روابط معلولی میان رویداد پردازد، در عین حال تابع احوال مفرش و تابع اسناد مختلف است. اسنادی که موجود و مختلف و معرف و ما اسناد اینا توحید اسناد زیرمیشی، یعنی همه اسناد با نمانده از ضمن خود فقیه هم یک انسان دارای یک سلسله ویژگی‌ها و خصوصیات فرهنگی تاریخی خودش اینا باعث میشه مختلف انتقاص دهنگی واقعی و امر واجب نبود باشه. بنابراین در عین یک نوع تبدیلی میاره در نوع نسبیت هم قائم است. دیدگاهی است که آقای زبیرخوب در مورد علم تاریخ. حالا ببینیم این نمونه تفکر در اندیشه در متن‌های افغانی آن که البته توضیح فرهنگی آنجا کرده باشد، نه در زیست بومی فرهنگی ایرانی. ما نمونه‌های این نوع در ادبیات در افغانستان در آثار مکتوبی در افغانستان داریم یا نداریم؟ تتبع من به جایی ندارد. یک نمونه را از کتاب یک استادان فلسفه که بابل آوردن، در این نمونه توضیح میده که موضوع درس افغانی فلسفه چیست. در توضیحات را امیدنم مثلا از اون جمعیه که یک فعال مهمی که ما با فلسفه بخواهی از اون بحث بکنم موضوع مقاله تعبیر تحت این بعد در مقام بیانش میگه که مراد هم از مبادی فلسفه
روشن ساختن زمین‌ها و قالب‌های تاریخی، اجتماعی، فرهنگی، دینی و زیبایی شناختی، پایدارش تکامل و توسعه نظام‌های فرهنگی باشد. خب از این بنادر بفهمید مراد واقعی عوامل اجتماعی فرهنگی تاریخی چه تأثیری در پایدارش فرهنگی باشد. اما این مطلب با این موضوعی سخن که من بخواهم موضوع مواد فلسفه بیان کنم چندان همخوانی ندارد. یا در یک سخن دیگر یک کتاب دیگری از ایشون تئوری معرفت از این کتاب اینی می‌نویسد در چند دهه اخیر معرفت شناختی ایجاد تحولات فهمی شده که به برخی از مهمترین آنها اشاره می‌شود. اوگر و دیوی منطقشان ظاهراً جانجویی فیلسوفی پراگماتیسم بیان کرده است. همه جلوه‌های جهان مشتمل بر دانش نظیر به این جلوه‌ها تنها هنگامی می‌تواند در خود مورد فهم قرار گیرد بپذیرید آنها در حالت تحولی مداوم هستند. ضمن اینکه نویسندگان جویی فیلسوف چند دهه اخیر در گذشته سال 1952 تاریخ و جای معرفت شناختی اسمش قید تصفیه معرفت شناختی به کار می‌برد. معلوم نمی‌کند که چی در حال تحول است، معرفت یا جهان و یا حقیقت. چگونه مشکل معرفت با قبول این دیدگاه وجود دارد که همه چیز در درست است حل می‌کند. آیا اساساً فیلسوفی انگلیسی خارج از چنین نقطه است یا نه؟ این در واقع یک نمونه دوم را از کتاب افغانستان در مسیر تاریخ رشته اربون میر محمد غبار آوردند. میر محمد غبار از شمسیان به نام خود در زمان شده است. ایشان تصنیف در تاریخ افغانستان منتقل کرد. کتاب افغانستان در تاریخ از این ناز کتاب خواندنی پرکارده است. اما معاذالله در زندگاه ایشان راجع به تحقیق ایجادهای تاریخی این گونه است که از آن قرائت مع هذا تشکل نظام فئودالی و ضربات سنگین استعماری و انجماد شکون زندگی جامعه را تمدید. این است که افغانستان در قرن 21 در سطح عقب افتاده‌ترین کشورهای جهان قرار دارد. شک نیست در مطالعه علمی تاریخ دغدغه‌های اساسی وقتی مشخص می‌گردد که نظام اجتماعی و سیاسی جامعه از میان تبدیل کرده و نظام نوین جای برنامه کرد. نویسنده قدم اینجا در تحلیل تاریخی متأثر از شیعه تحلیل مارکسیسم و فکر می‌کند که بیشتری بعد از تاریخی روش مارکسیسم این نشان می‌دهد که شدت در روش‌های تاریخی توسط پژوهشگران و جدید به کار گرفته شود محدود بودند. از این حیث تأکید تأثیر از زمان چندفکران توقع بوده است عمدتاً کپی و مارکسیسم. و حالا این تفاوت میان این دو حوزه فرهنگی دو حوزه درون فرهنگ چگونه میتوان کرد؟ آیا میشه گفت که بر اساس نظام آموزشی سطح تحصیل و تحقیق توجه اندک و حقوق اجتماعی ممکن است این تفاوت قابل تقدیم باشد؟ میتواند همه اینها درست باشد اما پاسخ نهایی نیست، چون میتوان گفت این عوامل سبب شدهاند در جدی و ترجمه و مطالعه مدل به وجود نیاید و باعث غیبت آن از طبقه تفکر و فرهنگ در افغانستان شده است. این رابطه را دانشجویان با تحلیل رمان حقیقی رمان از مارکس و زیبایی تمام در طبقه زیر توضیح می‌دهند. آقای دانشجویان در این کتاب بیان می‌کنند که مارسل پروست در سطح کلتور در سطح ببخشید هرمنوتیک فروید در سطح فروید درش قابل مقایسه است. فروید در روانشناسی انسان از نوع هرمنوتیک درون‌گرا استفاده کرده است. مارسل پروست این را از گونه هرمنوتیک استفاده کرده است. هم هرمنوتیک درون‌گرا در عمق انسان رسوخ می‌کند و هم هرمنوتیک تعالی بخش و تعالی‌گرا که در جستجوی کل انسان هست اما در پی یافتن جوهر انسانی است. از در سطح درون باقی نمی‌ماند بلکه به دنبال کشف درون. خب این می‌بینید در اینجا ما شاهد یک تحقیق عمیق فلسفی از یک رمان هستیم.
که این توانایی عمدتاً از آشنایی با هنر و تفکر مدرن ممکن می‌شود. بیگمان در ایران آثار ادبی مهم و تاثیرگذاری زمان از رفتن، مسیح بازجو، حرف و دریا، جنایت و مکافات توسط مورد ترجمه شده‌ام که در دست به فارسی کرد، اما در افغانستان آثار صورت نگرفته است. آیا این پیش‌زمینه در تولید رمان‌های دولت‌آبادی یا فیلم‌های سینمایی سینماگران ایران نقش نداشته؟ از این حیث می‌توان سطح آثار اکرم خسروان و زکیاب را با دولت‌آبادی و آثار سیمی دانشور مقایسه کرد و تفاوت‌ها را از حیث عملیات نشان داد و نقش زمینی در وسیع آثار ادبی بوده و به عنوان تکمیل‌های فرهنگی و فکری و حرفه‌ای در آثار دولت‌آبادی و امثال وی واضح خود می‌تواند اینجا یک تحقیقی باشد. این تفاوت را می‌توان حال این تفاوت کردن، این تفاوت بر اساس همون مدعی در آغاز آوردن قابل توضیح است. یعنی ترجمه مستلزم تتبع بیشتر در منابع مدیر و طبیعتاً تتبع در منابع سطح عمق شفاف از تفکر مدرن را افزایش می‌دهد و مهمتر از آن ترجمه مستلزم بازتولید اندیشه و زبان و فرهنگ میشد. لذا این عمل در قدم دوست ذهن و زبان مدیر ترجمه را بزرگی میشد و در قدم دو اگر پیمانه وسیع تدبیره زبان و ساختار را در مقیاس وسیع توسعه می‌بخشد. زبان را غنی‌تر از عناصر تفکر و جدید متنوع و متعالی تخیل و نقد و کانسپت آزادانه عقل طالب زبان جدید می‌آمد. در این مورد پایست میان تحصیل کردگان کشور در مغرب زمین این مدعا را بیشتر دارد. با اینکه متفکران ایرانی در مغرب زمین تحصیل کردند و زبان فرانسه یا انگلیسی می‌نویسند، بیشتر آنها به عین توانایی و زبان فارسی می‌توانند بنویسند. یعنی تمامی آشنایی فکری خود را به زبان فارسی ایران براحت بیان کنند و تصویر کنند. اما نویسندگان افغانستان و زبان انگلیسی و افغانی می‌نویسند و زبان خودش و زبان فارسی داری نمی‌توانند داشته‌های خود را بیان کنند و تأیید کنند و در واقع داشته‌های آنها همچنان مستقل ناشده و تصور ناشده به زبان فارسی باقی می‌ماند. و این میان نویسندگان دو کشور بسیار با فروغ و اطلاع است و ما نویسندگان زیاد به زبان انگلیسی داریم که توانایی اندیشیدن و تصویر کردن آنها را به زبان فارسی داریم ندارد. لذا داشته‌های آنها وارد تفکر افغانستان و کشور ما نمی‌شود. And I've attempted to translate some of this. Hopefully I can relay the message. Translation in the area of thinking, literature and thought in the Islamic world has a meaningful connection with the Renaissance and humanism. The first wave of translation of Greek legacy in the 2nd and 3rd century of the solar calendar helped in the transferring of Greek legacy into philosophy, literature, art and science. It also helped in the growth of rationalism, humanism and non-religious thought. Bath, Samarkand, Kharaz and Sistan played a huge role in this area. The second Renaissance happened in the West, in which contemporary knowledge, modernism and contemporary civilization are of its main outputs. However, there are two connecting points of the Islamic world with the second Renaissance. Firstly, education of Islamic elites in the Western universities, and secondly, the translation of Western works in different branches, including philosophy and literature. We can segment Islamic thought into four cultural areas. Firstly, the cultural area of Arabic language, secondly, English language, third, Turkish, and fourth, Farsi language. Our focus will be on the latter. Afghanistan's role in translation into the Farsi Dari language, especially in the area of philosophy and literature, has been minimal. Afghanistan has mainly been the consumer of Iranian translations. In other words, the expansion of translation in Iran, which can be called a movement, has decreased the need for translation among the cultural elites in Afghanistan. Simultaneously, Afghan writers living outside of the country, such as Khalid Hosseini and Atif Rahimi, have written their works only in foreign languages, and these have only been worked on by Iranian translators. This is why the share of Afghanistan in translating literature related to the new Renaissance is unsubstantial.
However, we would like to analyse how this minimal role has affected schools of thought in Afghanistan. Generally, it can be said that critical thinking, rationalism, the power of imagination and humanism are the main factors of modernism that have not taken root or had an influence on styles of thinking in Afghanistan. This can be seen in the power of imagination in novels, cinema and poems in the nation. Can it be said that this is related to the minimal role of Afghanistan in translation? And if the answer is yes, why have the translated works by Iranians not led to Afghanistan's recognition of Western culture? It seems that the lack of considerable translation works in Afghanistan meant the absence of the modern thinking in this nation. This can be explained in a number of ways. First, reading Western text in its original language is a means of understanding the true sources of modern thought. Effective and impactful translators are those who live in the context where the modern literature is created, which leads to true familiarity with the depth of the thinking behind the works. Secondly, translation is not merely transferring the new thinking, but it should be a recreation of that thinking into the destination language and culture, as well as creation of relevant new elements. In other words, modernism in this way enters into the language and culture of the destination nation. A great example of this is the understanding of the word ideology. Specifically, Iranian translators have a different understanding of the meaning behind the word ideology, as they have a profound understanding of the Western culture which created it. However, as an example of Afghan thinking, we can turn to Ghulam Muhammad Khobar. His understanding of the word ideology was under the influence of the Marxist viewpoint, rather than its specific meaning in the Western literature. The same comparison might apply to the literature of novels, as well as cinema in both Afghanistan and Iran. The translation of great Western works such as Crime and Punishment and The Old Man and the Sea by Iranian translators has likely led to the subsequent creation of great Farsi works such as Dawlat-Awadi novels, as well as influential cinema in Iran. Meanwhile, when looking at the lack of translation of such works by Afghan translators, it's correlated with the lack of great literature, cinema and art in the nation. Despite all of this, the presence of the West in Afghanistan in the last 2 decades has provided the technical and material tools for implementing political and economic change. Additionally, translation, as well as the reformist movement in Iran, has provided Afghan cultural elites and civil society movements with the necessary tools to influence thought. This paves the way for a brighter future for schools of thought in Afghanistan. In conclusion, this and many other examples show the influence of translation in all aspects of a nation's thinking, including in philosophy, literature, art, and schools of thought. The lack of effective translation in Afghanistan is equally reflected in and correlated with the lack of the influence of Greek legacy, the Renaissance, and modern philosophy on Afghan thinking. However, the recent changes in the last decade show a brighter future for the nation. Thank you. سپاسگزارم از آقای شفایی با ترجمه بسیار زیبا و روانی که از متن دکتر احمدی ارائه کردن. من امروز وقتی در رابطه با ترجمه فکر می‌کردم و کنگره ارجمند ترجمه، یک دفعه به ذهنم آمد که به اصطلاح مردم افغانستان کنده از مترجمین هم باید یاد کنیم که اینا آدمای بزرگی بودند و هستند که بیشترین تأثیرات را در جهان همین مترجمین گذاشتند. یعنی اینا پلهایی بودند که تفکرات رو با هم وصل کردند، انسان‌ها رو با هم وصل کردند، ادبیات جهان رو با هم وصل کردند و علم رو با جهان وصل کردند. خودم وقت فکر می‌کردم ما با ترجمه بینوایان ویکتور هوگو در واقع نوجوانی خود سپری کردیم و مدیون مترجم اثر هستم که نثر بسیار زیبایی داشت و شاید من یک منابعی که نثر فارسی رو آموختم عظیمی است و تمام آثار شاهکارهایی که خواندیم اینا به ترجمه بیشترش خواندیم. حتی امروز اگه بسیودنی میخوانم باز هم با یک مترجم در میان است. ولی برای یک بار آرزو میکنم که من یک شهر باید ببینم. اون شهر آیمنم در هند است که اراندوک روی نویسنده خدای چیزهای کوچک در اونجا بزرگ شدم و من با خواندن از این رمان، یعنی من ترجمه به سیدنی خواندم و بعد به فارسی خواندم. گفتم من باید اینو ببینم، این شهر ما باید و این نویسنده من باید ببینم. این اصلا پرستیدنی است، بسیار بزرگ نویسنده است و آدم بسیار جالب است. دموکراسی تقلبی کتاب دیگه داره، وزارت شادمانی بی‌نهایت. بنابراین از مترجمین باید قدردانی کنیم. در همین جلسه ما عبدالله محمدی هست
ترجمه های بسیار زیادی داره و در گوشه انزوای ترجمه خود نشسته و سکوت کرده. اینا درست است که خیلی روی جلد نیستن، خیلی در رسانه نیستن، ولی این کار تاثیرگذار میکنن. خود اسدالله شفاعی یک از مهمترین مترجمین افغانستان در عرصه علوم اجتماعی. من خواستم یک دقیقه بخونم از کتابی که حضرت وحریز ترجمه کرده از این نویسنده اوکراینی برنده جایزه نوبل سویتلانا الکسویچ. یک خاطرات سربازهای روسی در افغانستان کشته شدن به نام تابوت‌های روئین. من فکر می‌کنم این کتاب خواندنش واجب هست که ما چه انسان‌هایی را کشتیم در افغانستان و اینا چه انسان‌هایی را کشتن. ما بارها خواندیم ولی نتونستم گریه خود بگیرم. این ترجمه قطع تاثیرگذار است. یک تکش می‌خوام، امیدوارم گریه نکنم، شما گریه نکنید. خاطر یک دکتر است که دکتر می‌خواد در افغانستان بره و در جنگ روس در افغانستان شرکت کنه. تابوت‌های روئین. اینجا مادرها میاد از قصه بچه‌های خود میکنن، بچه‌ها قصه سفر خود میکنن، هر کدوم به هر از پزشک مثلا مترجم، جنرال، خلبان، تانکیست، همه میاد قصه زندگی خود میکنن. و این آدم هم برنده جایزه نوبل برای اولین بار یک ژورنالیست در تاریخ نوبل برنده شد. به همین دلیل که این رمان ننوشته، ولی با نوشتن گزارش‌های حقیقی جهان بشریت رو برآورده کرده. یعنی لایه‌های از زندگی انسان و از روح انسان را با گزارش‌های خودی مطرح کرد، با بیشتر از 1000 نفر مصاحبه کرده بود. و این مصاحبه‌ها بسیار تکان دهنده است. یک تکرار برای شما می‌خوانم از کتاب تابوت‌های روئین ترجمه حضرت وحریز. حضرت وحریز واقعا نثر بسیار زیبا داره و ترجمه‌های بسیار زیبایی داره و من تبریک میگم به مترجم با کتاب‌های خوب. یک دکتر میگه که خودم بارها از خودم پرسیدم چرا آنجا رفتم. صدها پاسخ داشتم، اما مهمترین پاسخ در این شعر است. نمیدانم چه کسی آن را سروده، شاید کسی از بچه‌های ما سروده باشد. کی میداند؟ اون شعر این است: دو چیز در دنیا گویی یکیست، اول زن، دوم شراب. اما شیرین‌تر از زن، گواراتر از شراب، برای یک مرد جنگ است. به همکارانم که افغانستان را تجربه کرده بودند رشکم می‌آمد. آنها انبوهی از تجربه اندوخته بودند. در زندگی صلح‌آمیز مگر می‌شود و چنان تجارب دست یافت. من جراحم، پشت سرم 10 سال تجربه جراحی در شفاخانه یک شهر بزرگ بود. اما همین که اولین هواپیمای زخمی ها آمد، قریب بود عقلم را از دست بدم. بی دست، بی پا، یک مشت رگ و پی را می‌دیدم که فقط نفس می‌کشند. چنین چیزی را در فیلم‌های سادستی هم نشان نمی‌دهند. آنجا چنان عمل‌های جراحی انجام دادند که در شوروی فقط می‌توان خوابش دید. پرستاران جوان تاب نمی‌آوردند. گاه چنان گریه می‌کردند که به سکسکه می‌افتادند. گاه قاه می‌خندیدند. یکی بود که می‌ایستاد و تمام وقت تبسمی بر لب می‌داشت. آنها او را به وطنش باز می‌بردند. ترجمه هر کسی این یک چه وحشت ما فکر می‌کردیم روزها که سربازاش در افغانستان آمدن کافرن کمونیستن و اینا، می‌دونید که اینا بچه‌های فقیر بدبخت جوانی که اصلا مادرش خبر نداشتن از خالش رفته سربازی مستقیم ورش داشته در افغانستان. آجی قصه‌های وحشتناکی که بچه‌م آورد دفن کرد، صندوق آواز داد، من نمی‌دونم داخل صندوق چی بود، اصلا بچه من بود یا نبود. یا میگه که بچه‌ها می‌نویسن ما وقت جبهه گرفتیم 2 تا نامه می‌نوشتیم. یکیش در جیب پیراهن خود بخریم، یکیش در جیب شلوار خود. چون می‌فهمیم که وقتی دو تیکه شویم یک تیکه ما از بین می‌ره، شاید بمونه که این نامه با مادر برای ما برسه. بسیار جریان‌های وحشتناک از دید که ما فکر می‌کنیم این چه آدم‌هاست و این آدم‌ها چقدر مظلوم بودن و این آدم‌ها چقدر مادرایی که فقط یک فرزند داشتن. یک قصه میگه که وقتی که خبر این کشته شدن فرزند ما آورد، من از خانه فرار کردم. وقتی که این سربازها و فرماندهان با کلاه در دست گرفته طرف خانه من آمد، من فهمیدم که وقتی کلاه از دست میگیرن یعنی که او کشته شد. من فرار کردم. در واقع نقش مترجمین هست که چه اندازه احساسات انسان را تلطیف می‌کنن، چه اندازه واقعیت‌ها رو می‌تونن اینا مطرح کنن. به خاطر من خواستم که از حضرت وحریز هم یاد بکنیم که چقدر ترجمه زیبا انجام